سلام. تو این ویدیو میخوام قدرت سبک معاملاتی آموزش داده شده در این کانال رو با هم دیگه بسنجیم. پس اگه دوست داری یک سبک معاملاتی پرقدرت داشته باشی تا آخر این ویدیو با من همراه باش. عرض ادب و احترام خدمت دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت باشید، ایامتون بکام باشه. این ویدیو در ساعت 12:17 شب در تاریخ 5/4/1403 داره ضبط میشه و توی این روز معاملاتی که هنوز هم تمام نشده یک خبری اومده که باعث شده مارکت کریپتو، بیت کوین رو منظورم هست، بیت کوین که بزرگترین ارز و دارایی مارکت کریپتو هست، یک ریزش سنگین رو تجربه بکنه. سبک معاملاتی ما اینجا به ما یک موقعیت معاملاتی، یک سیگنالی داده که خلاف رونده. یعنی اون کسی که تازه کار هستش وقتی این سقوط بیت کوین رو ببینه روی ارز دیگری اگه بخواد بای بگیره بسیار بسیار پر ریسک هست براش، ولی استراتژی ما روی ارز دیگری به ما پوزیشن بای داده. اینی که بیت کوین الان داره میریزه لزوما به این معنی نیست که تمامی ارزها خواهند ریخت. ارزهای دیگه مخصوصا ارزهایی مثل ماتیک الان امروز روی موقعیت بسیار خوبی هستند برای خرید پله‌ای، البته با مدیریت سرمایه برای بلند مدت و میان مدت. پس از این ریزش ها نترس، فرصت خرید هستن، چون روند کلی طبق اخبار و اطلاعات دنیا باید روند کلی رو دریابی، نه فقط لزوما چارت. روند کلی روند مثبت و رو به بالایی هستش. پس تمامی این ریزش ها یک فرصت خرید هستن برای ما. ارزی که میخوام تریدش بکنم ارز تون کوین هستش، تون USDT.P. این .P رو که بزنی نمودار پرپچوالش رو برات میاره، برای ترید کردن بهتر هستش. خب من این ارز رو در ویدیوهای اخیر خیلی تحلیل کردم و موقعیت‌های معاملاتی خیلی خوبی رو توش به دست آوردیم. توی ویدیوهای قبلی لینکش این بالا برات میذارم. قبل از اینکه این ریزش صورت بگیره من گفتم که یکی از اهداف قیمت برای برگشت میتونه اینجا باشه. حالا ممکنه یک سری اخبار و اطلاعات بیاد که باز از این قسمت دوباره ریزش بکنه بیاد به سمت این نواحی FVG. ببین اینجا FVG وجود دارد، پس قیمت براش جذابه که بیاد و اینجا FVG رو برداره. ببین اینجا یک FVG قشنگی وجود داره، قیمت میتونه بیاد اینجا یا حتی این پایین. به هر صورت فعلا که ما از این نواحی دور هستیم، اگه بخوایم اینجوری ترید بکنیم که باید بشینیم سال یک ترید بکنیم. گفتیم از اینجا ما دنبال پوزیشن های بای میگردیم که حالا توی تایم فریم یک ساعته قیمت به اینجا رسید و کندل های رو به بالایی رو زد. ما این رو تحلیل کردیم، روندش رو در آوردیم. توی ویدیوهای قبلی گذاشتمش، لینکش رو این بالا میذارم. ما اینو از اینجا تا اینجا و این کف شد اینجا و سقفش هم که شد اینجا، این شد روند ماژور ما در تایم یک ساعته. از این برش قیمت، از این برش چارت ما اینو از اینجا تحلیل کردیم، این همچین روندی رو پیدا کردیم برای خودمون و دنبال پوزیشن موافق جهت روندمون هستیم. ما گفتیم روندمون در طی چند مدت اخیر باید صعودی باشه از زمانی که رسیده اینجا. ببین من اینجا فقط دارم اسمارت مانی رو آموزش میدم، اما شما میتونید ترکیب بکنی اسمارت مانی رو با تکنیکال کلاسیک. و مثلا یکی از چیزهایی که وجود داره توی تکنیکال کلاسیک این ابزار فیبوناچی است. میتونی از فیبوناچی اصلاحی استفاده کنی و بیای ابتدا تا انتهای این اکسپنشن رو در نظر بگیری، بگی اگر قیمت اصلاح کنه بیا زیر نوای 50%، من منتظر پوزیشن های لانگ توی این قیمت هستم چون اینجا محدوده ارزان فروشی هستش. یا بیای چیکار کنی، بیای از فیبوناچی 3 نقطه‌ای استفاده بکنی، فیبوناچی در واقع اکستنشن. میای این گامت رو 3 نقطه بهش میدی، از اینجا تا این کف تا اینجا. بعد معمولا یک سری نواحی بهت میده که معمولا ناحیه 1 که میشه این ناحیه و ناحیه 1 ممیز 618 این ناحیه خیلی نواحی هستن که میتونن قیمت رو دچار واکنش بکنن. اینجوری هم میتونی به صورت PRZ کار بکنی. PRZ یعنی در واقع پتانسیال ریورسال زون، یعنی نواحی برگشتی، نواحی که پتانسیل برگشت قیمت رو داشته باشن. اینجوری تحلیلت هم بیشتر اعتبار داره. ولی خب من فقط دارم خود سبک اسمارت مانی خالص رو توضیح میدم، پس زیاد از این ویژگی ها استفاده نمیکنم. خب قراره که بیایم اینجا یک سری اوردر بلاک رو پیداش بکنیم. خب اون ویژگی هایی که در مورد اوردر بلاک گفتم رو از اینجا شروع میکنیم به بررسی. از همین کندل قرمز رنگ که تقریبا کفترین کندل ما هستش. خب این کندل لیکویدیتی برداشته، خب ولی FVG نداره. این کندل سبز رنگ که اصلا لیکویدیتی برداشته، بعد میشه این کندل قرمز رنگ کندل معتبر ما و بعدش میشه این کندل سبز رنگ اومد لیکویدیتی رو برداشت. حالا ما میایم و بررسی میکنیم ببینیم FVG را دارد یا
خیر که از اینجا میبینیم دو تا کندل بعدش میشه این کندله که اومده FVGش رو مصرف کرده. وقتی لیکویدیتی برمیداره اگر FVG نداشته باشه میتونی تا یک کندل معتبر بعدش رو بررسی بکنیم برای اوردر بلاک بودن. این کندل قرمز رنگ میشه کندل بعدیش دیگه. ما اینو بررسی میکنیم ببینیم آیا FVG را داشته یا نه که این کندل هم FVG را نداشته است. چرا؟ چون دو تا کندل بعدش میشود این کندل سبز رنگ که اومده مصرفش کرده رفته بالا. البته وقتی قیمت بهش رسیده دوباره هم در تایم پایینتر جوابگو بوده و رفته بالا. خب ما اینو حذفش میکنیم دیگه، میایم همینجوری بالا، بعد این کندل بود، بعد این حالا اینجا من لیکویدیتی رو برداشت ولی نرفت سقف رو بزنه، ادامه داد اومد پایین. این کندل لیکویدیتی برداشته است، آیا FVG را دارد؟ ببین دو کندل بعدش میشه این یکی کندل که اومده نفوذ کرده در این کندل. این کندل ما اوردر بلاک نیست، اما میریم کندل بعدیش رو هم چک میکنیم، کندل بعدیش هم اوردر بلاک نیست. چرا که دو کندل بعدیش در این نفوذ کرده است. پس این ناحیه هم برای ما ناحیه مناسبی نیست. ببین اینجا خودش یک ایندیوسمنت هست. ببین این کندل ما تونست کندل معتبر قبل از خودش رو لیکویدیتیشو برداره. حالا آیا FVG را دارد یا خیر؟ که FVG را ببین دارد. پس این ناحیه یک کندل اوردر بلاک است. این اوردر بلاک هم اینجا داریم دیگه. ببین این کندل رو داریم به عنوان کندل معتبر. این کندل قرمز رنگ میاد لیکویدیتی زیرش رو برمی‌داره. این هم این ساید باره، بعد میشه این کندل، بعد این کندل دوباره میاد لیکویدیتی زیر اینو برمی‌داره و اینجا هم یک اوردر بلاک داریم. FVG رو هم داره ولی این اوردر بلاک گول هستش، نقدینگیه، چون زیرش FVG وجود داره. همین اوردر بلاکی که اینجا پیدا کرده بودیم و اینو اصلا روش دیدگاه نداشته باش. فوری پاکش کن که اگه اینو پاک نکنی اینو بکشی تا اینجا، زمانی که قیمت برمیگره خیلی وسوسه میشی و از لحاظ روانی هی میخوای دنبال پوزیشن ترید باشی روی اون اوردر بلاک. همونجا پاکش کن و اینی که فعلا اینجا وجود داره رو بکش. خب در این شماتیکی که اینجا وجود دارد به نظر میاد ما اینجا استاپ را نوش جان کرده ایم، ولی ما اینجا هیچ استاپی نخوریم چون ما برای ورود تاییدیه میگیریم. حالا تاییدیه‌مون چجوری هستش؟ خب تایم فریم یک ساعته داری، برای ورود میری توی تایم فریم 5 دقیقه. خب میایم اینجا توی تایم فریم 5 دقیقه و از اینجایی که قیمت وارد ناحیه ما شد دنبال تاییدیه هستیم. یک ایندیوسمنت باید اینجا پیدا کنیم توی این روند ریزشی ما، ایندیوسمنتی که در واقع آخرین ایندیوسمنت رو باید پیدا کنیم، نزدیکترین ایندیوسمنت از لحاظ تاریخی میشود اینجا جایی هستش که تونسته لیکویدیتی کندل معتبر قبل از خودش رو برداره. تمامی این موارد رو در ویدیوهای قبلی آموزش دادم، سعی میکنم لینکاشون هم اینجا بذارم. حالا خودت هم برگرد توی ویدیوهای قبلی، راحت همه رو از صفر من آموزش دادم. میاد اینجا نمیتونه این ایندیوسمنت را بزنه، اما توی این حرکت ایندیوسمنت رو میزنه، چنج آف کاراکتر ایجاد میشه. خب توی شماتیک من گفتم اگر اومدی در ناحیه چنج آف کاراکتر ایجاد شد باید یک ایندیوسمنت باشه به وجود بیاد، این ایندیوسمنت شکسته بشه در این گامی که جدیداً به وجود اومده، ایندیوسمنت به وجود بیاد، ایندیوسمنت شکسته بشه، این نواحی اوردر بلاکی وجود داشته باشد که هدف قیمت باشه، قیمت بیاد از اینجا سفارش برداره بره بالا. الان چاک ایجاد شده، چنج آف کاراکتر ایجاد شده، یک گام اینجوری داریم. آیا ما توی این گام ایندیوسمنت داریم؟ خب ما اینجا یک ایندیوسمنت میبینیم. ببین اینجا یک ایندیوسمنت میبینیم، قیمت بعد برگرده این ایندیوسمنت رو بزنه. خب اگه این ایندیوسمنت رو اینجا زده زیرش اوردر بلاک وجود داره، خب ما اینجا هیچ اوردر بلاکی نمیبینیم. وقتی اوردر بلاکی نمیبینی روی چه ناحیه‌ای میخوای ورود بکنی؟ پس شما اینجا ورود نداری، باید تمامی شرایط به وجود بیاد. قیمت میاد پایینتر، این چنج آف کاراکتر هدفش گول زدن تریدر عجوله. تریدر عجول تا این چنج آف کاراکتر رو میبینه قیمت برمیگرده اینجا با این تاییدیه کندل استیک لذتش رو میخواد ببره، میاد اینجا وارد میشه، میگه قیمت برگشت به کف منشأ، اینجا یک بیس برای من برگشته به کف منشأ، اینم که تاییدیه کندلیش و اینم که کندل پرقدرت بعدش توی کلوز این کندل وارد میشه، اینجا وارد میشه، اینجا استاپشو فوری میشه جان میکنه، ولی شما هنوز وارد نشدید. خب قیمت میاد پایینتر و یک گام دیگری برای شما میسازد. اینجا یک کف جدیدی ایجاد میکنه، میاد این کفی که اینجا وجود داشت با کلوز کندل میزنه. وقتی کف جدیدی میزنه کلا چنج آف کاراکتر قبلی از بین میرود و دیگر حساب نیست. توی این روند باید دنبال یک ایندیوسمنت باشی. ایندیوسمنت شما کجاست؟ ایندیوسمنت شما اینجاست. اینجا هیچ ایندیوسمنتی وجود ندارد. قیمت باید بیاد این ایندیوسمنت رو بزنه. قیمت میاد اینجا ایندیوسمنت رو میزنه، چنج آف کاراکتر ایجاد میشود، میره بالاتر، میاد اینجا یک ایندیوسمنت برای تو درست میکنه. نمیاد ایندیوسمنت رو بزنه از اوردر بلاک زیر دستش سفارش برداره، میره بالاتر، میاد اینجا، ببین میاد اینجا و این کندل میاد لیکویدیتی کندل معتبر قبل از خودشو برمیداره. اینجا لیکویدیتی برداشته شد. آیا ایندیوسمنت تایید میشود؟ بله. چرا؟ چون هم لیکویدیتی رو برداشته و تونسته بره سقفی که اینجا وجود داره، سقف مینور تو بزنه با کلوز کندل. ببین یک اپسیلون اگه بزنه اوکیه. اینجا این ایندیوسمنت تایید شده است.
حالا ما باید چیکار کنیم؟ باید منتظر بمونیم قیمت برگرده ایندیوسمنت رو بزنه. اینجا ایندیوسمنت رو میزنه، از اوردر بلاک های زیر دستش میخوایم سفارش برداریم. یک اوردر بلاک اینجا داریم که این اوردر بلاک خیلی نزدیک قیمته. وقتی خیلی اوردر بلاک ما نزدیک قیمته، به تازگی داره برمیگرده و مومنتوم زیادی دارد، اینجا میتواند حکم نقدینگی رو داشته باشد. باید بیایم اوردر بلاک های زیر دستش رو پیدا بکنیم. یک اوردر بلاک دیگه ما اینجا داریم. ببین این کندل قرمز رنگ لیکویدیتی جمع کرده و FVG را دارد. ببین بررسی میکنیم دیگه. یک اپسیلون FVG داشته باشه برای ما کافیه. دو کندل بعدش میشه این کندله خب این کندل دو کندل بعدشه یک اپسیلون. ببین اینجا خیلی کم FVG داره، اوکی، ولی FVG داره. این شد اوردر بلاک ما. پایین ترش هم اوردر بلاک داریم. ببین اینجا یک اوردر بلاک دیگری است و دیگه اوردر بلاک نداریم. این پایین اگر این کندل قرمز رنگ رو بخوای اوردر بلاک بگیری مصرف شده. اوردر بلاکی که مصرف نشده باشه. خب 3 تا اوردر بلاک ما اینجا داریم. به شخص خودم روی اوردر بلاک وسط ترید نمی کنم. من میخواستم بیاد و از اینجا این پوزیشن رو بگیرم به سمت بالا. نیومد و من فرصت ورود نداد. اما من تاییدیه سینگل کندل اوردر بلاک رو توضیح دادم. لینکش رو این بالا برات میذارم. اگر میخوای اینجا وارد بشی چند تا نکته رو باید رعایت کنی. یک، تاییدیه سینگل کندل اوردر بلاک رو ببینی. دو، باید با حجم کمتر و مدیریت سرمایه بیشتر اینجا وارد بشوی. یک، ناحیه 5 دقیقه داری، یک کندل 5 دقیقه داری. اینو میبری توی تایم 1 دقیقه ریفاینش میکنی، کوچولوترش میکنی. ببین این ناحیه ما هستش، باید هدف قیمت رو پیدا کنی. یک اوردر بلاکی توی این ناحیه باید پیدا بکنی. خب این کندل قرمز رنگ آیا میتونه اوردر بلاک باشد؟ این کندل قرمز رنگ ما میتونه اوردر بلاک باشه. چرا؟ چون دو کندل بعدش میشه این کندل FVG رو داره. البته FVGش یک بار اینجا مصرف شده، ولی خب FVG رو داره و لیکویدیتی کندل قبل از خودش هم جمع کرده. ناحیه مخالف هم از پیش رو برداشته است و لیکویدیتی این سطح رو هم که خودش جمع کرده. این لیکویدیتی جمع کردن در واقع همون چیزی هستش که ما در تایم فریم 5 دقیقه به عنوان ایندیوسمنت دیدیم. وقتی یک ایندیوسمنت رو میبینی بیای چند تایم پایینتر اونو قشنگ به عنوان لیکویدیتی میبینی. لیکویدیتی کف قبل از خودش رو جمع کرده. پس این یک اوردر بلاک 1 دقیقه خیلی خوشگله که در دل اون اوردر بلاک 5 دقیقه بود ریفاین شد، کوچولوتر شد. قیمت برگشته توی ناحیه ما و چون که اینجا یک اسمارت مانی ترپ هستش، شما باید ورودت رو بذاری حداقل وسط ناحیه، نه همون ابتدای ناحیه. میتونی بذاری وسط و استاپ اینجا باشه. ببین استاپ توی همون 1 دقیقه نگاه می‌کنیم. مثلا یک کندل اوردر بلاک اینجا داری، یک ایندیوسمنت 1 دقیقه اینجا داری، میشه استاپ شما. حالا تارگتت رو میاری بالاتر دیگه توی همون تایم مثلا 1 ساعته یا 15 دقیقه. ما میریم توی 15 دقیقه و دنبال یک اوردر بلاک مخالف میگردیم. خب اینجا یک اوردر بلاک مخالف دیدیم دیگه که از اینجا ما وارد شدیم، دقیقاً اومده توی اوردر بلاک مخالف ما و چون پشت این اوردر بلاک ما FVG هم وجود داره. ببین یک ناحیه FVG بین این کندل و دو کندل بعدش که میشه اینجا، این ناحیه FVG پشت این اوردر بلاک ما وجود داره. پس این اوردر بلاک فوراً حذف کن، چرا که پشتش FVG وجود داره. این اوردر بلاک میشه لیکویدیتی و قیمت میاد تا اینجا. ببین چه آره خوبی داد بهت، آره 8. و امروزی که بیت کوین اونجوری داره میریزه ما اینجا بای گرفت. این روشی هستش که من باهاش ترید میکنم. امیدوارم خوشت اومده باشه. با اعلام ساعت 12:43 به شما شب بخیر میگم و امیدوارم همیشه ایامتون بکام باشه. شب و روزگار خوش.